یکی از نکات تربیتی اجتماعی که افرادهایی که احساس مسئولیت من افرادهای ذمه‌دار و خصوصا ما از کربلا که درس میگیری او قاطعیت است، صفت قاطع بودن، صفت ازی که اراده مستحکم در مقابل بحران ها و در مقابل مشکلات که است باید داشته باشه، اراده قوی، اراده بسیار نیرومند داشته باشه. انسانهای موفق، انسانهای کامیاب برای رسیدن به هدف خو چون اراده بسیار قوی داره، چون قاطعیت زیاد کست داره، اونجی تمام رکاوت‌ها در مقابل ازی هیچ است زنی من، هیچ است. چی زندگی مسائل زندگی چی باشه، چی مسائل سیاسی باشه، چی مسائل فرهنگی باشه، قاطعیت داره، اراده کده، اراده مستحکم. وقتی که پلانینگ کرد، منصوبه بندی کرد، مشکل فهمید، بحران فهمید، آرامش و طمانینه که منشی پیدا شد، از بعد ما قاطع است، اراده داره، ما باید انجام بدم، ما باید اقدام کنم، ما باید حرکت کنم به طرف جلو که است حرکت کنم. انسانهای قاطع، انسانهایی که اراده مستحکم داره، انسانهایی که اراده نیرومند داره، او آگاه هست که منزل چی کجا هست، حتی اند منزل خورم خبر داره، اند منزل خور آخری منزل خور هم که است خبر داره. رهبر و افرادهای ذمه‌دار موقعیت از خود که است خبر داره که ما موقعیت از ما چی است. برای رسیدن به از موقعیت که خودش موفق است، اراده قوی داره، قاطع است و شک و تردید منشی وجود نداره، شک و تردید را نداره. زنی من موها در مسائل های اجتماعی، در مسائل های فرنگی همیشه شک و تردید داریم. امروز صبح مونیم که است. چرا؟ چون که او بصیرت در جای خوب بیمانه، آرامش در جای خوب بیمانه، بحران رو که است ما متوجه موشی اونا بیمانه جای خوب. یکی چیزا اراده نداریم، اراده نداریم. امزو خاطر بعض اوقات 20 سال، بعض اوقات 30 سال، بعض اوقات 10 سال، بعض اوقات 5 سال مو جو کی جو هم تر منده چس مس کس نشدی از جای خو کس حرکت کس نکردیم، حرکت نکردیم از زنی من پیش کس نرفتیم، امونجی مندیم د گفتگوها کس مندیم، د مباحثه ها کس مندیم. خب تو وقتی که مباحثه مونی، وقتی که گفتگو مونی، وقتی که گفتگو شنید مونین، وقتی که دیسکشن مونین و منطقانه یک نفرش منطقی حرف میزنه، بس بریزو باید عمل کنه انسان در تمام مراحل زندگی. چی در گفتم مسائل فرهنگی مردم استرالیا باشه، یورپ باشه، چی مسئله سیاسی در پاکستان، چی مسئله اقتصادی و دیگه امنیتی در کویتا کست یا دیگه جایا باشه، باید قاطع باید باشیم. سید علیه السلام در سرزمین کربلا قاطع بود، اراده مستحکم داشت، اراده نیرومند کس داشت. سروران عزیز، برادران عزیز، قرآن ما قاطعیت را یکی از صفات مؤمنین کس شمار مونه. یکی از صفات مؤمنین چی ما میگه؟ فاذا عزمت، فاذا عزمت، عزمت یعنی تو قاطع اگر بودی، فتوکل علی الله، توکل کو بر پروردگار عالم و برد منزل خو مقصود خو کس برس. فاذا عزمت هم ده عزم، اراده قوی باید انسان در مسائل های فرهنگی، در مسائل های اجتماعی، در مسائل های سیاسی باید داشته باشه. انسان نباید از شکم خو خالی کس باد کس خارج کرده، از زبان کس بایر کلان کلان حرفها بزنه. امروز انسان هایی که سست است، انسان هایی که قاطع است، امروز فردا مونه، امروز فردا در تمام مراحل زندگی انسان ها امروز فردا مونه. یک انسان که کار تجاری میخواد شروع کنه، اگر با ای که تو مشورت های لازمه کدی، با ای که تو استخاره مثال کے طور پر کدی، از او باید قاطع باید باشه. مر وارد میدان شو، فلان کار باید شروع کنی، فلان کار باید شروع کن، ترس دیگه نداشته باش. خداوند متعال کمک مونه. ان الله يحب المتوکلین. امام حسین علیه السلام برای تحریک باید یک نتیجه برسه، قاطع بود از زنی من. سرورانی عزیز، شما تو که امام حسین علیه السلام وقتی که از مدینه رئیس شد، این نکات گفتم مختلف پهلوها داره. هر حرکتی ابو عبدالله علیه السلام، هر کردار امام حسین علیه السلام، هر کلام امام حسین علیه السلام ما میتونیم در مختلف جاها استفاده کنی. دریای از معرفت است ای بزرگوارها و ای بزرگوار. عمرو ابن عبدالله مخزومی و عبدالله ابن عباس و محمد حنفیه، عبدالله ابن جعفر و غیره، اینها آمد امام حسین علیه السلام را گفت تو نرو، که ما برای مؤمنین استرالیایی میلبانم گفتم نرو، تو یمن برو، حجاز برو، فلان برو. لیکن امام حسین علیه السلام بینش داشت، بصیرت داشت، لای عمل تیار کرده بود، طمانینه داشت، توکل بر پروردگار عالم داشت و از تمام که زیاد قاطع بود.
اراده مستحکم داشت، گفت نه من باید برم به طرف کوفه برم، ما باید برم به طرف کربلا. رفت به طرف کربلا، متوقف نشد عزیزان من، متزلزل نشد در دمی راه، پاهایش سستی نکرد، کافایش کست سستی نکرد. لذا یکی از صفات برجسته افرادهای احساس مسئولیت کی مونه، افرادهای ذمه‌دار و لیدرهای یک قوم، لیدرهای یک معاشره، او امی است عزیزان من که قاطعیت باید داشته باشه، اراده مستحکم باید داشته باشه، باید اراده قوی باید داشته باشه. فاذا عزمت مصداقی از این آیه خود قرار بده.